دوستان، نیک آریا هستم در این هوای دلانگیز و بهاری در گوهردشت کرج در رابطه با کاربرد دیگه اگاستون بیوی میخوام برای شما صحبت بکنم. بله، تو این فضای پر جنب و جوش بحث تولید و واحدهای تولیدی رو میخوایم مطرح کنیم باهاتون. جناب نیکاریا بفرمایید. این اپلیکیشن استون بیوی که روی موبایل قرار کار بکنه، چون سیستم حسابداری، انبار و قراردادها درش موجود هست، اگر شما یک واحد تولیدی باشید و بخواید کالایی رو تولید بکنید، بحث BOM یعنی بیل آف متریال به این شکلی که شما رابطه یک واحد محصول رو با مواد اولیه‌ای که قرار مصرف بشه و قریب مصرف‌های هر کدوم در واحد تولید به علاوه نفر ثانیه‌ای که تو هر ایستگاه قراره کار انسانی انجام بشه رو در واقع برای اون کالا تعریف میکنید. به محض اینکه قرارداد شما با سالن تولید شما به عنوان سفارش تولید بسته میشه، هر محصولی که در انبار تولید میشه در سالن، وقتی که میخواید دریافت بکنید، خود سیستم به طور خودکار میاد چیکار میکنه؟ حواله مصرفش رو بر اساس ضریب با مصرف‌های استاندارد از مواد اولیه شما کم میکنه، قیمت مواد رو داره، در نتیجه هزینه کل مواد مصرفی شما محاسبه میشه. از طرفی چون میدونه که چه افرادی توی کدوم قسمت‌های از سالن داشتن کار میکردن در اون زمان، میتونه بر اساس اون نفر ثانیه دستمزد رو هم حساب بکنه و چون به حسابداری لینکه، میتونه سهم از هزینه‌های سربار رو هم به ازای اون واحد در بیاره و یک قیمت تمام شده ای رو محاسبه کنه و در اون رسید انبار محصول ساخته شده شما ثبت کنه. این یعنی یه شاهکار. بله، من هم این رو اضافه بکنم که در BOM شما نقشه های فنی، ساختار تولید اون محصول ثبت میشه. بخشی از این اطلاعات باز خوراک سایت شما هست و در واقع مخاطبینتون در سایت شاید به این اطلاعات نیاز داشته باشن. خود اون مجموعه اطلاعات BOMش در یک جا متمرکز میشه. از این اکسل بازی و نمیدونم PDF بازی و اینکه داکیومنت ها و مشخصات فنی در جاهای مختلف پخش و پلا باشن و افراد بخوان یک محصول رو ببینن چگونه بعد بسازن، این متمرکز میشه در یک ساختار. بقیه عملیات و فرآیندهای مرتبط سیستم‌های مالی و حسابداری رو هم که شما گفتید. آقا خیلی عالیه. تا ویدیوی بعدی و کاربرد دیگه ای، بدرود.